درود به همه همراهان عزیز چنل فراز اسکیلز. به اپیزود 17 خوش اومدی. جایی که قراره یکی از عمیق‌ترین و اثرگذارترین سفرهای درونی زندگیتون یعنی شناخت ارزش‌ها رو بررسی کنیم. این پادکست رو تیم تولید محتوای فراز اسکیلز با عشق و دقت برای شما آماده کرده و امیدواریم گوش دادن به اون نه فقط یک تجربه شنیداری خوشایند، بلکه نقطه عطفی باشه در نگاه شما به زندگی. انتخاب‌ها و تصمیم‌هایی که هر روز می‌گیرید، انتخاب‌هایی که وقتی با ارزش‌های واقعی شما همسو باشن، مسیر زندگیتون رو متحول می‌کنن. اجازه بدین با یک داستان شروع کنیم. داستان پیرمردی که در ساحل یکی از جزایر اقیانوس آرام قدم می‌زد. هزاران صدف کوچک بر روی ماسه ها جا مونده بود. صدف هایی که اگر دوباره به آب بر نمیگشتن محکوم به مرگ بودند. پیرمرد با آرامش خم میشد، یکی از صدف ها رو بر می داشت و با مهربانی دوباره به آب پرت می کرد. یه گردشگر اروپایی که این صحنه رو می دید با لحنی آمیخته به حیرت و تمسخر پرسید: چرا این کارو میکنی؟ اینجا هزاران جزیره وجود داره و روی هر کدوم هزاران صدف از آب بیرون افتادن. این کار تو چه فایده ای داره؟ پیرمرد لبخندی زد، صدفی رو که در دست داشت به دریا پرت کرد و گفت: برای این یکی تأثیر داشت. این روایت کوتاه در ظاهر ساده است، اما حقیقتی درخشان رو در دل خود پنهون کرده. حقیقتی که قراره در تمام این اپیزود همراه شما باشه. اینکه ارزش‌های ما همون نیروهایی هستن که به کارهای کوچک ما معنا میدن. ارزش‌ها زمانی به کار میان که نتیجه بزرگ و ملموسی در کار نیست. زمانی که چشمانداز مبهمه. زمانی که دنیا میپرسه چرا و ما از درون پاسخی آرام داریم. ارزشی که به ما میگه این کار درسته، حتی اگر فقط برای یک صدف باشه، حتی اگر فقط برای یک نفر باشه، حتی اگر فقط برای یه لحظه باشه. امروز میخوایم درباره ارزش هامون حرف بزنیم، اون چیزی که ته دل ماست و بی صدا مسیر درست رو نشونمون میده. همونی که وقتی از راه خودمون دور میشیم یه حس آروم اما قاطع توی دلمون میگه این شبیه تو نیست، این انتخابت نیست، این مسیر تو نیست. قرار نیست فقط درباره ارزش ها فکر کنیم، قراره اونها رو کشف کنیم، لمس کنیم، تجربه کنیم و آخر اپیزود مثل کسی که تازه نقشه اصلی زندگیشو پیدا کرده احساس کنیم که میتونیم با ثبات بیشتری قدم برداریم. ما در زندگی با صدها انتخاب روبرو هستیم، از نوشیدن چای یا قهوه تا انتخاب شغل و شریک زندگی، دوستان و رفتار روزانمون و حتی نحوه برخورد با مشکلات. دنیای امروز پر از گزینه است. هر لحظه ما رو صدا میزنه، جذبمون میکنه، حواسمون رو پرت میکنه و گاهی اونقدر انتخاب داریم که فلج میشیم. در چنین دنیایی داشتن ارزش‌های درونی دیگه یک امتیاز نیست، یک ضرورته. بدون اون ما مثل قایقی در دریای طوفانی هستیم که هر موجی میتونه مسیرش رو عوض کنه. اما واقعاً ارزش چیه؟ چه چیزی ارزش رو از هدف، باور، علاقه، انگیزه و حتی اخلاقیات جدا میکنه؟ ارزش یعنی اصل، معیار و روحی که پشت همه انتخاب‌های ما قرار میگیره. ارزش یعنی من میخوام چه کسی باشم، نه اینکه میخوام چه چیزی داشته باشم. ارزش‌ها همون نیرویی هستن که اگر زندگیتون بی‌نظم شد، اگر گم شدید، اگر همه چیز به هم ریخت، مثل ستاره شمالی میتونه دوباره شما رو برگردونن. شما به ستاره شمالی نمیرسید، اما همیشه از اون جهت میگیرید.
ارزش ها هم همینطورن، هرگز تموم نمیشن، هرگز تیک نمیخورن، هرگز به انتها نمیرسن. شما میتونید به هدفتون برسید، مدرک دکترا بگیرید، خونه بخرید، شرکت بزنید، مهاجرت کنید، وزن کم کنید. اهداف تموم میشن، اما ارزش ها تموم شدنی نیستن. رشد، یادگیری، کمک به دیگران، مهربانی، صداقت، آزادی، خانواده، عشق، آرامش، اصالت، اینها مسیرهایی هستن که تموم نمیشن. شما نمیتونید بگید من امروز صداقت رو انجام دادم و تموم شد. ارزش ها شبیه نفس کشیدن هستن، باید تکرار بشن تا زنده بمونن وگرنه از بین میرن. شناخت ارزش ها یعنی شناخت خود و هرچی این شناخت عمیق‌تر باشه زندگی اصیل‌تر میشه، چون شما از روی ترس انتخاب نمی کنید، از روی مقایسه تصمیم نمیگیرید، از روی حرف مردم مسیر رو عوض نمی کنید. ارزش ها ریشه های یک درختن. اگر ریشه قوی باشه باد به شاخه ها میزنه، اما درخت پابرجا میمونه. وقتی ارزش های خودتو میشناسی تصمیم گیری راحت تر میشه، دیگه از دورایی ها وحشت نمی کنی. حتی وقتی نتیجه مسیر نامعلومه حس آرامش داری، چون میدونی انتخابتون درسته. حتی اگر شکست بخورید احساس ندامت نمی کنی، چون خود حقیقیتون تصمیم گرفته. شناخت ارزش ها عزت نفس رو تقویت میکنه، چون عزت نفس یعنی هماهنگی بین رفتاری که میکنم و انسانی که میخوام باشم. وقتی هر روز انتخاب هایی میکنی که نزدیک به روح شماست، احساس میکنین که خودتون هستید، نه نسخه ای از دیگران. اما مهمتر از همه ارزش ها زندگی رو معنادار میکنن. معنا چیزی نیست که از بیرون به ما داده میشه، معنا همون چیزیه که از عمل کردن به چیزی که برامون مهم هست زاده میشه. نیچه یه جمله‌ای داره که میگه وقتی بدونی چرا ادامه میدی هر جور سختی رو تحمل میکنی. یعنی آدمی که دلیلش رو پیدا کرده سختی ها نمیتونن زمینش بزنن. سربازی که برای وطنش میجنگه، مادری که به خاطر بچهش هر سختی رو تحمل میکنه، هنرمندی که سالها به هیچ درآمدی کارش رو ادامه میده، یا ماندلایی که 28 سال زندان رو تاب میاره. همشون یک دلیل محکم داشتن، دلیلی که از دل ارزش هاشون میومد و بهشون قدرت ادامه دادن میداد. ارزش ها در واقع همون دلیل های عمیق زندگی ما هستن، همون چیزایی که وقتی سخت میشه، وقتی خسته ایم یا نمیدونیم باید ادامه بدیم یا نه، آروم ولی محکم کنارمون میستن و میگن به راهت ادامه بده، این برات مهمه. اما چطور این ارزش ها رو پیدا کنیم؟ گاهی فکر میکنیم ارزش ها باید چیزهای مثبت و اخلاقی باشن، اما این درست نیست. ارزش یعنی چیزی که برای من مهمه. برای یک نفر قدرت ارزش، برای دیگری آزادی، برای یکی خانواده، برای دیگری استقلال فردی. اینها خوب یا بد نیست، فقط هویت شما رو میسازه. پیدا کردن ارزش ها یک سفر درونیه، یک حفاری آرام در لایه های وجودمون. ما امروز قراره چند تمرین عمیق رو با شما انجام بدیم، تمرین هایی که هزاران نفر تونستن باهاش زندگیشون رو متحول کنن. اولین تمرین نگاه به آینده است. چشماتو ببند و تصور کن وارد مراسم تولد 80 سالگیت شدی. اتاقی گرم و صمیمی، کسایی که دوستش داری اونجا هستن. یکی از عزیزترین افراد زندگیت پشت میکروفون میره تا درباره شما صحبت کنه. دوست دارید چی بگه؟ دوست دارید به خاطر چه ویژگی‌های شناخته بشین؟ مثلا بگه شجاع بودی، عادل بودی، مهربون بودی، عاشق یادگیری بودی، پناهگاه امن برای خانوادت بودی. هر کدوم از این توصیف‌ها سرنخی از ارزش‌های شماست. تمرین بعدی نگاه به لحظات اوجه. لحظه‌ای رو به یاد بیاره که از خوشحالی اشک ریختی، یا از ته دل لبخند زدی، یا احساس کردی این خود واقعی منه.
در اون لحظه چه اتفاقی افتاد؟ آیا در حال یادگیری بودی؟ در حال کمک به کسی؟ در جمع خانواده بودی؟ در طبیعت بودی؟ در حال خلق یک اثر؟ شادی‌های عمیق ریشه در ارزش‌ها دارن. ولی فقط شادی نیست. لحظات سخت و دردناک هم در مورد ارزش‌های ما حرف‌های مهمی میزنن. آخرین باری که واقعا عصبانی شدید شدی چه زمانی بوده؟ چه چیز لگدمال شد؟ اگر از بی احترامی شدیداً ناراحت شدی، احترام ارزش شماست. اگر از دروغ به خشم اومدی، صداقت ارزش شماست. اگر از نادیده گرفته شدن درد کشیدی، احتمالاً ارزش شما اهمیت داشتن یا ارتباط عمیقه. خشمتون رو دست کم نگیرید، اونها پیام آوران ارزش ها هستند. یکی از مسیرهای دیگه کشف ارزش نگاه به اشتیاقهای پنهونه. چیزی که همیشه حس میکنید تو زندگیتون کمه، چیزی که دلتون میخواد بیشتر باشه، آرامشی که ندارید، خلاقیتی که در خود دفن کردید، ارتباطی که دلتون میخواد عمیق‌تر بشه. این کمبودها شما رو به ارزش‌هایی هدایت میکنه که نادیده گرفته شده. بعد از این تمرین‌ها کم کم یک تصویر شفاف از ارزش‌هاتون شکل میگیره. اما پیدا کردن ارزش‌ها پایان کار نیست. اصل ماجرا تازه شروع میشه. زندگی کردن بر اساس ارزش‌ها. اینجاست که ما در زندگی واقعی با چالش مواجه میشیم. مثلا وقتی ارزش خانواده با ارزش پیشرفت شغلی در تضاد قرار میگیره، یا وقتی صداقت با وفاداری به دوستی سر جنگ داره. زندگی واقعی همیشه جایی که دو ارزش خوب با هم برخورد میکنن. هنر ما این نیست که ارزش هامون رو روی کاغذ بنویسیم. هنر اینه که وقتی ارزش ها وارد میدون میشن و از ما انتخاب میخوان، شجاعت انتخاب رو داشته باشیم. و باید به یک نکته صادقانه هم اشاره کنم. زندگی کردن بر اساس ارزش ها همیشه آسون نیست. اتفاقا سخت هم هست. چون وقتی ارزش دارید چیزهایی برای از دست دادن دارید. کسی که عاشق ارتباط عمیق باشه از طرد شدن میترسه. کسی که ارزش راستگویی داره از پیامدهای صداقت میترسه. کسی که عدالت براش مهمه در برابر بی‌عدالتی بیشتر درد میکشه. ارزش‌های زندگی ما رو زیباتر میکنن، اما به همون اندازه حساستر هم میشیم. اما این درد زنده بودنه، درد انسانیه که اصیل زندگی میکنیم. ارزش‌ها نیاز به تمرین دارن، نیاز به تکرارهای کوچیک و روزمره و پیوسته. کافیه هر روز فقط یک قدم کوچیک برداری. اگر ارزش شما مهربونی باشه، امروز یک پیام محبت آمیز بفرست. اگر یادگیریه 10 دقیقه مطالعه کن. اگر سلامتیه 5 دقیقه نفس عمیق بکش. اگر ارتباط یک دوست قدیمی رو باهاش تماس بگیر. هر قدم کوچک شما رو 1 میلیمتر به خود واقعیتون نزدیکتر میکنه. و زندگی اصیل یعنی همین میلیمترهای کوچک. ارزش ها مثل عضلند، با استفاده قوی میشن. اگر 1 ماه به اونها بی‌توجهی کنی، آروم آروم از شما دور میشن و ناگهان یک روز احساس میکنیم که گم شدن. اما خبر خوب اینه که شناخت ارزش ها یک مسیر پویاست. شما هر لحظه میتونید دوباره به اون برگردید. هر روز میتونه اولین قدم باشه. هیچ وقت دیر نیست. و حالا در پایان این سفر درونی عمیق میخوام چند لحظه چشمتو ببندی و به یک سوال ساده فکر کنی. من از امروز میخوام کمی بیشتر شبیه چه کسی باشم؟ نه شبیه چه کسی از بیرون، شبیه چه کسی از درون. شبیه نسخه ای از خودتون که همیشه آرزو داشتید. قبل از اینکه خداحافظی کنم میخوام یک دعوت صمیمی ازت داشته باشم. امروز فقط یکی از ارزش‌هایی رو که تو این اپیزود به اون رسیدی انتخاب کن. فقط یکی. و همین امروز، همین چند ساعت آینده، یک قدم کوچیک در راستای اون بردار.
زندگی‌های بزرگ از همین قدم‌های کوچیک ساخته میشه، قدم‌هایی که شاید از بیرون دیده نشن اما درون شما انقلاب ایجاد میکنه. اگر این پادکست برات تاثیرگذار بود، اگر جمله‌ای به دلت نشست یا حس کردی این مسیر میتونه برات مفید باشه، خوشحال میشم توی کامنت ها برامون بنویسی. بگین ارزش اصلی امروزتون چی بوده و کدوم جمله یا تصویر ذهنی بیشتر برات موندگار شده. ممنونم که تا پایان این اپیزود همراه من بودی. از اینکه زمان ارزشمندتون رو برای رشد و شناخت درونی خودتون صرف کردید سپاسگزارم. تا اپیزود بعدی، بدرود.